این آموزش قراره که برش و دوخت این هودی زیبا رو بدون الگو مستقیم روی پارچه با همدیگه انجام بدیم. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دوختن این هودی جذاب و زیبا تا انتها همراه من باشید. این هودی رو میتونین با انواع پارچه‌های زمستون دوخت بزنید، اما بهتره از پارچه استفاده کنین که از قسمت عرض یه مقدار کیسانی داشته باشه که موقعی که میخوایم کلاه رو توی این هودی رو توی سر بکنیم با مشکل روبرو نشیم، چون هودی ما جلو بسته است و نمیخوایم این قسمت گردن رو خیلی آزاد و بازش بکنیم. من از پارچه درس سنخ پشت‌کرکی استفاده کردم. پارچه‌های درس انواع مختلفی دارن: درس دو نخ، سه نخ، خارخورده، پشت‌کرکی و جدیداً هم درس‌های ژاکارد توی بازار انواع مختلفی دارن و متنوع با قیمت‌های مختلف به فروش میرسن. اما دیگه مناسب ترینش درس سه نخ پشت‌کرکیه که هودی‌های توی بازار هم معمولاً با همین جنس هستن. با یه قیمت مناسب میتونید تهیه کنید و میشه گفت با تقریباً 1/3 هودی آماده بازار شما یه هودی برای خودتون بدوزید. برای متراژش نمیتونم به طور دقیق بهتون بگم چقدر پارچه باید استفاده کنین، چون پارچه های درس عرض متفاوتی دارن. از 1.80 متر عرضشون معمولا شروع میشه تا 2.5 متر و گاهی 3 متر عرض 3 متر ممکنه داشته باشن. الان پارچه من عرض 2 متر بود و من برای شخصی که دور سینه‌اش 110 دارم درس میدوزم. 1.10 متر برای من کفایت میکنه، ولی دیگه بیشتر از 1.10 متر، 1.15 متر اگر که عرض پارچه‌تون از 180 به بالا باشه نیازی به پارچه شما ندارید. خب پارچه های درس معمولاً هر دو سمتش بسته است، یعنی وقتی شما پارچه رو میگیرین از پهلوها هر دو سمت درز بسته است. من یکی از این درزها رو قیچی کردم و باز کردم. ببینید شما وقتی پارچه رو میگیرین به این شکل هر دو سمتش بسته است، هیچ درز بازی ندارید. من یکیشو باز کردم. این قسمت رو میشه هم اصلا باز نکرد و روی چهارلای بسته این پارچه‌تون رو چهارلا بکنید و روی چهارلای بسته پشت و جلو رو طراحی کنیم. ولی چون درس ضخامتش خیلی زیاده بعد اون موقع توی برش دچار مشکل میشیم، پس من ترجیح دادم که روی دولای بسته اول پشت رو برش بزنم، بعد همین رو بندازم روی دولای بسته و مجدد جلو رو برش بزنم و یه تغییراتی که لازمه توی قسمت جلو بدم. پس اومدم پارچه رو دولا کردم. چه مقدار دولا کردم؟ ببینید من اینقدرش رو دولا کردم. به اندازه 1/4 دور باسن یا سینه، هر کدوم که بزرگتره، به اضافه 5-6 سانتی متر اضافه تر اومدم و این رو دولا کردم، چون عرض پارچه ما خیلی زیاده. اگر همش رو دولا کنیم دورریز پارچه ما خیلی میشه. پس به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 5-6 سانتی متری رو دولا میکنین. از قسمت بالا یک خط صاف میکشین که هم سرکجی پارچه‌تون رو بگیرین، هم یه فضایی باشه برای زاپاس دوخت قسمت شانه و یقه. روی این خط صاف به اندازه 7 تا 8 سانتی متر میام و علامت میزنم که من به اندازه 8 سانتی متر اومدم و یک علامت زدم. از این قسمت روی دولای بسته به اندازه 3 سانتی متر میام پایین، یه علامت میزنم و این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنم و گردن پشت اینجا به دست میاد. حالا روی همین خط صاف از این گوشه گردن به اندازه مقدار سرشانه به اضافه حالا 2 تا 3 سانتی متر جلوتر میرین و علامت میزنین. میتونید سرشانه رو بلندتر هم علامت بزنید، به خاطر اینکه لباس‌های درس معمولا سرشانه‌شون دقیقاً روی سرشانه نیست و آستین‌ها افتاده هستن. من 3 سانتی متر اضافه کردم به اندازه سرشانم، اومدم و علامت زدم. از این علامت برای شیب سرشانه 3 سانتی متر میایین پایین و یک علامت دیگه میزنیم و این علامت رو به گوشه گردن وصل میکنیم. از انتهای سرشانه به اندازه 20 تا 25 سانتی متر برای بلندی کف حلقه پایین می و علامت میزنیم. اگر برای کودکان دارین این درس رو برش میزنین به اندازه 17 تا 20 سانتی متر برای بچه ها پایین بیاین و علامت بزنین. ولی باز این عدد ثابتی نیست و میتونه تغییر بکنه. شما اگر که فردی هستین که بازوهای خیلی برجسته و چاقی دارین، میتونه حتی این مقدار 25 بیشتر هم بشه، 26 هم بشه. یا اگر برای یک کودکی که خیلی نحیف و لاغره
میتونه اون 17 16 هم بشه. شما میتونین متر رو بذارین دور برجسته ترین قسمت بازوی شخص و ببینین با چه مقدار آزادی دوست دارین این دورس رو شما گشادی آستینش رو داشته باشین. ولی دورس ها لباس هستن که گشادی آستینشون زیاده، چون معمولا یک لباسی هم زیر این لباس ها پوشیده میشه. من به اندازه 21 سانتی متر به صورت صاف پایین اومدم. جوری باید پایین بیام که اگر من این قاعده گونیا رو بذارم بالا، با این خط بالا حالت قائمه داشته باشه. اینجا رو علامت میزنم. پس این فاصله برای من شد 21 سانتی متر. از انتهای این 21 سانتی متر یک خط صاف و گونیایی میکشم به قسمت دلای بسته پارچه. حالا روی این خطی که الان کشیدم که اینجا دیگه میشه خط کف حلقه، به اندازه 1/4 دور سینه یا 1/4 دور باسن، هر کدوم که بزرگتره. ببینین این دورس یک تکه است، از قسمت کف حلقه به پایین یک تکه است. پس باید اندازه بزرگترین قسمت اندام رو به دست بیارین. 1/4 دور سینه یا باسن هر کدوم بزرگتره به اضافه 2 تا 3 سانتی متر آزادی کنین. مثلا اگر دور سینه 120 بود، تقسیم بر 4 میکنید میشه 30. 2 سانتی متر یا 3 سانتی متر بهش آزادی میدید و روی این خط اون رو علامت میزنید که برای من میشه اینجا. حالا از انتهای این قسمت یه هلال حلقه ملایم طراحی کنید. این که بگم مثلا چقدر اینجا برید و این هلال رو طراحی کنید باز عدد ثابتی نداره. شما هلالتون رو ببینید، من چند بار کشیدم و پاک کردم تا دیدم این هلال خوبیه. چه هلال خوبیه که به سمت داخل خیلی فرو رفته نباشه، به سمت بیرون نباشه. یه هلال ملایم چشمی هم که نگاش کنید متوجه میشین این هلال ملایمه، گود زیاد نباشه به سمت داخل. حالا از گوشه سرشانه به اندازه بلندی قد هودیتون بیایید پایین. قد هودی رو ما میخوایم پایینش یه کشباف داشته باشیم، یه از خود همین پارچه دورسمون یه پهنای کشبافی رو داشته باشیم. معمولا پهنای 5 سانته. از قدتون رو 5 کم بکنید. مثلا اگر میخواین در نهایت قد هودیتون 65 باشه، 5 سانت رو ازش کم بکنید، 60 سانتی متر. از این بالا گوشه گردن صاف بیاید پایین و 60 رو علامت بزنید و به قسمت دلای بسته یک خط صاف بکشید. هر مقدار که اینجا جدا کردین، یعنی 1/4 دور سینه یا باسن به اضافه 2 تا 3 سانتی متر، هر چقدر که اینجا بود، اینجا هم همون مقدار رو علامت میزنید و این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنین و قسمت پشت دورس ما آماده میشه. اما زاپاسی که میخواید بذارید برای پایین 1 سانت، پهلوها 1 سانت، حلقه 1 سانت، قسمت گردن 1 سانت، ولی سرشانه رو 2 سانت زاپاس دوخت بذارید. این نکته رو مرتبا توی آموزش هایی که به روش بدون الگو برش میخوره بهتون گفتم. اینجا هم برای دوستان عزیزی که تازه به جمع ما ملحق شدن میگم، به خاطر اینکه سرشانه قسمت جلوی لباسمون به سمت پشت کشیده نشه، ایرادی که اکثر لباسهایی دارن که بدون الگو برش میخورن، ما میایم برای قسمت سرشانه پشت 2 سانت زاپاس میذاریم، ولی برای قسمت سرشانه جلو اصلا زاپاس دوخت نمیذاریم. پس من اینجا 2 سانت رو زاپاس میذارم، بقیه رو 1 سانت میذارم، برش میزنم، میام برای ادامه مراحل. تکه پشت که برش زدم، دوباره یه مقدار دیگر رو دلا کردم که بتونم جلو رو برش بزنم. یه نکته بهتون بگم توی برش پارچه های دورس، مخصوصا دورس پشت کرکی، این قسمتش که کرک داره شما نمیتونید با گچ یا با خودکار حرارتی روش بکشین. پس من ببینید دارم از روی پارچه تمام کارها رو انجام میدم، بعد اونا پاک میشن دیگه. حالا ابزارهایی هستن که پاک میشن. خب میام میذارمش قسمت پشت رو روی دلای بسته، دقیقاً باید لب به لب هم دیگه باشن. حالا برشش میزنم، مثل همین رو برش میزنم، بعد تغییراتش رو میدم. این تکه زیری رو میذارم برای پشت، روی اینی که خطوط دارم میخوام تغییرات رو بدم. دیگه اینجا خط راهنما و خطوط دارم، کارم راحت تره. خب اول این که میام از این قسمت گردن به اندازه 5 سانتی متر دیگه میام پایین.
برای قسمت گردن جلو، یعنی گردن جلو یه 3 سانتی متر از بار اومده بودیم پایین، یه 5 سانتی متر میشه 8 سانتی متر. پس از اینجا ببینید از این خطی که داشتم، از این خط سفیده 5 سانتی متر دیگه اومدم پایین، هلال گردن جلو رو طراحی میکنم. بعد یه نکته هم راجع به هلال گردن و طراحی کلاه بعدم بهتون میگم. خب 1 سانت زاپاس دوخت براش میذارم. این رو برش میزنم به این صورت. حالا میام سراغ سرشانه. گفتیم برای قسمت پشت 2 سانت زاپاس، برای قسمت جلو اصلا زاپاس دوخت نمیذارم. الان من این خط سرشانه پشت رو که 2 سانت ازش اومده بودم بالا رو کامل قیچی میکنم، یعنی قسمت جلو سرشانش اصلا زاپاس دوخت نداره. بعد چجور دوخته میشه؟ قاعدتا باید یک فضایی برای دوخت باشه دیگه. 1 سانت میام داخل موقع دوخت، حالا بعد بهتون توضیح میدم. 1 سانت میام داخل، وقتی که بدوزم 1 سانت از سرشانه جلو گرفته شده، 1 سانت از سرشانه پشت اضافه تره، باعث میشه قسمت دیگه جلو به سمت پشت نغلطه. خب اینم از این نکته. حالا نکته دیگه که باید بهش توجه کنیم اینه که اگر که پارچه شما کشسانی زیادی نداره، ببینید الان این پارچه دورسو ببینید از قسمت عرض، الان این قسمتش قسمت عرضه، ببینید چقدر کشسانی داره، هم از طول کشسانی داره هم از عرض کشسانی داره. خب با این مقدار یقه راحت از گردن عبور میکنه. لباس منم که لباس جلو بسته است. اما اگر دیدین کشسانی لباستون پارچتون زیاد نیست، با این مقدار گشادی گردن لباس از سر شما رد نمیشه. کاری که میکنید اینه که میایین متر رو میذارین دور تا دور سرتون، متر رو میذارین دور تا دور سرتون و اندازه میزنید ببینید که این دور تا دور چقدره. حالا باید مجموع گردن جلو و مجموع گردن پشت به همون مقدار باشه. اگر کمتر بود باید گردن رو گشادتر بکنین. چجوری؟ 1 یا 2 سانتی متر از این قسمت میایید داخل، 1 یا 2 سانتی متر از این قسمت میایید پایین و یک گردن جدید طراحی میکنید. برای قسمت پشتم همینطور. هر چقدر که از اینجا رفتید داخل علامت میزنید، ولی از اینجا 1 سانت علامت میزنید. مثلا اینجا اگر 2 سانتی متر باز کردین، اینجا باید 2 سانتی متر باز کنید، چون در نهایت سرشانه پشت و جلو باید یک اندازه باشن و گردن جدید رو طراحی میکنید. قبل از اینکه برش بزنید دوباره دور گردن جلو و پشت رو اندازه میزنید، با هم جمع میکنید. باید از اون اندازه‌ای که با متر دور سرتون گرفتین یه 2 سانتی متر هم آزادتر باشه، 1.5 یا 2 سانتی متر هم بیشتر باشه که این لباس از سر شما عبور کنه. این برای زمانیه که پارچه شما یا کشسانی نداره یا کشسانی خیلی کمی داره. ولی اگر از این دورس‌های استفاده میکنید که کشسانیش خیلی زیاده، این مشکل براتون ایجاد نمیشه. خب این از برش تنه. بریم برای برش آستین. برای آستینش دوباره یه تیکه از پارچه رو دلا میکنم. حواسمون باشه تمام کارها رو داریم روی راستای پارچه انجام میدیم. وقتی دلا میکنم اینجا طول پارچه است، راستای پارچه است، این قسمت عرض پارچه است که گفتم 182 ممکنه باشه. پس تمام کارها رو داریم روی طول پارچه یا راستای پارچه انجام میدیم. خب دوباره دلاش میکنم. یه بار یک آستین رو برش میزنم، دوباره همین رو میذارم، اندازش یه آستین دیگه برش میزنم، چون اگر بخوام چارلا کنم گفتم که قطر پارچه من زیاده و کارم رو دقیق در نمیاره. خب از قسمت بالا یک خط صاف میکشم که هم سرکجی بالای پارچه گرفته بشه، هم یه 2-3 سانتی متر میام پایینتر یک فضایی برای زاپاس دوختم داشته باشم. روی این خط به اندازه 1/2 دور بازو به اضافه 2 تا 3 سانتی متر آزادی میدم و علامت میزنم. حالا این مقدار رو میتونید اینجوری هم به دست بیارید که متر رو دور چاقترین قسمت بازوتون بذارید و ببینید دوست دارید که آزادی دورستون میخواین آستینش چقدر باشه. مثلا من میگم انقدر برای من کافیه، نمیخوام خیلی زیاد باشه نه خیلی تنگ باشه. این رو دیگه میتونید اندازه بزنید هر چقدر که خواستید، ولی حواستون باشه که این دورستون رو، دور بازوش رو تنگ نگیرید. اگرم که دور بازوتون رو میدونین چنده، مثلا متر رو گذاشتین، کیپ دور بازوتون اندازه زدین، میدونید مثلا عدد 26ه،
26 رو به اضافه اول تقسیم بر 2 میکنید میشه 13. 13 رو یه 2 سانتی متر 3 سانتی متر بهش اضافه میکنید. این روش هم میشه. در هر حال هر چقدر که خواستین دور بازوی آستینتون باشه روی این خط میرید و علامت میزنید. حالا یه اندازه دیگه ای رو احتیاج داریم. قسمت بالاتنه جلویی رو که برش زدم رو میارم و این هلال حلقه رو اندازه گیری میکنم. کاری به زاپاس های دوخت ندارم. قسمت جلو که اصلا زاپاس دوخت نداره. این قسمت پهلوش رو در نظر نمیگیرم. متر رو به صورت ایستاده میذارم. از اینجا ببینین قسمت زاپاس پهلو رو در نظر نگرفتم. کل هلال حلقه رو اندازه میزنم. با متر ایستاده برای من شده 23.5. حالا این 23.5 رو 1 سانت ازش کم میکنم میشه 22.5. سر متر رو میذارم این گوشه. اول اینکه این خط این علامت 1/2 دور بازو به اضافه آزادی رو یا هر چقدر که خواستین دور بازوتون باشه این علامتی که اینجا زدم رو یه مقدار تا پایین به صورت صاف و گونیایی امتداد میدم. نمیخوام خیلی بیاد پایین. حالا سر متر رو میذارم اینجا. اون حلقه ای رو که اندازه زدم شد 23.5 1 سانت کم کردم شد 22.5. سر متر رو میذارم اینجا. 22.5 رو باید جوری پیدا کنم که به این خط برسه. الان برای من میشه اینجا. نو علامت میزنم. حالا این علامت رو وصل میکنم به بالا. چرا 1 سانت کم کردم؟ موقعی که هلال رو کشیدم، هلال آستین رو کشیدم، متوجه این کارم میشید. حالا این خط مورب رو 3 قسمت میکنم، تقسیم بر 3 میکنم، علامت میزنم. از این علامت پایینی ببینید اینجا دلای بسته است، اینجا دلای بازه. از این علامت پایینی میام 1 سانت پایین. ببین از این علامت 1 سانت اومدم پایین. از این علامت 1 سانت میرم بالا. از این گوشه وصل میکنم به اینجا، وصل میکنم به اینجا. حالا میام به سمت بالا. وقتی میخواید بیاید بالا این قسمت بالا 1-2 سانتش صاف باشه، به صورت صاف باشه. این شد هلال حلقه. حالا کنترل میکنم با متر ایستاده. متر ایستاده رو میذارم. این هلال حلقه رو اندازه میزنم. الان دقیق برای من در اومد 23.5. برای همین 1 سانت کم کردم. اگه 1 سانت کم نمی کردم این هلال دقیق در نمی اومد. وقتی 1 سانت کم کنیم دقیقاً این هلال با هلال حلقه تنتون یکی در میاد. خب حالا از همین بالا از روی دلای بسته به اندازه طول آستین میایم پایین. حواسمون باشه موقعی که داشتیم قسمت بالاتنه جلو رو برش میزدیم به اندازه سرشانمون یه مقدار اضافه کردیم. خب حالا قد آستین رو چطور به دست بیارم؟ ببینید ما یه عددی رو داریم به عنوان سرشانه. مثلا سرشانه شخصی که من دارم براش هودی میدوزم 12. طول آستین 60. 12 و 60 میشه 72. من اومدم اینجا چقدر سرشانه رو گرفتم؟ سرشانه رو 14 گرفتم. ببینید سرشانه الان برای من 14. 14 رو از 72 کم میکنم که میشه 58. خب پس بلندی آستین من باید 58 باشه. حالا این 58 قراره از پایین مچ آستینم هم یک کشباف از جنس خود پارچه مثل پایین تنم بدم که پهناش 4.5 تا 5 سانتی. من خواهم کشبافم 5 سانتی باشه. از اون 58 5 سانت پهنای کشباف رو هم کم میکنم که میشه 53 تا. پس قد آستین رو 53 از این بالا علامت میزنم تا این پایین. پس اینجا میشه 53 تا و به صورت یک خط صاف این رو میکشم. روی این خط صاف به اندازه 1/2 دور مچ هم علامت میزنم. دور مچ رو میتونید یه مقدار آزادتر بگیرید ولی خیلی آزاد نگیرین، چون اگه خیلی آزاد بگیرین وقتی که کشباف رو جمع کردین دور مچتون خیلی چین میخوره و پف میسته. پارچه دورس ما یه پارچه ضخیمه و اگه خیلی پف بیسته زیاد جالب در نمیاد. یه عدد متوسط مثلا بین 13 تا 15 سانت عدد خوبیه. اینجا علامت بزنیم. من عدد 13 رو علامت زدم و بعد این رو به این قسمت وصل میکنم. الگوی آستین آماده میشه. دور تا دورش رو زاپاس 1 سانت میذارم، برش میزنم. برش که زدم یکی دیگه مثل همین رو دوباره میذارم پایین و برش میزنم که الگوی آستین ها مثل همدیگه در بیاد. خب حالا باید بریم برای طراحی کلاه هودی.
برای کلاه هم دوباره میام یک مقداری از پارچه رو دلا میکنم. یه پهنای 35 شما اینجا داشته باشین کافیه. از قسمت بالا مجدد یه مقدار فاصله میگیرم، یک خط صاف میکشم. برای برش کلاه روش‌های مختلفی وجود داره که من میخوام راحت ترین روشش رو بهتون یاد بدم، ولی در این حال صحیح و بدون ایراده. درسته که ما داریم از روش بدون الگو استفاده میکنیم، ولی به این معنی نیست که فقط تکه ها رو برش بزنیم و به هم وصل بکنیم. اون هم قاعده و اصول خاص خودش رو داره و بعد یک خروج خیلی خوبی به ما بده. خب از این خطی که بالا کشیدم به اندازه قد کلاه پایین میام. قد کلاه میتونه بین 28 تا 35 و یا حتی تو سایت های بزرگ تا 40 باشه. من 38 رو در نظر گرفتم. 25 دیگه برای بچه هاست، ولی برای افراد بزرگسال 35 تا 38 و یا حتی 40 مناسبه. از این خط به اندازه 38 پایین اومدم، یک خط صاف دیگه کشیدم. از این گوشه ببینید مهم نیست که الان کار ما روی دلای باز باشه یا روی دلای بسته باشه، چون در نهایت برش خورده میشه. اگر که مثل من دلای بسته دارین، از این گوشه به اندازه 1.5 تا 2 برای زاپاس دوخت بیایید بیرون. من 1.5 اومدم، یک خط صاف کشیدم که اینجا بشه زاپاس دوخت و برش بخوره. خب این تکه شد کادر کلاه من. از این محل تقاطع به اندازه 3 سانتی متر میام بیرون، علامت میزنم. 3 سانتی متر میرم بالا، علامت میزنم. از اینجا به بعد میام هلال گردن کلاه رو طراحی میکنم. گفتم روش‌های مختلفی وجود داره، ولی کاری که من میخوام بکنم اینه که میخوام بالا تنه جلو و پشت رو شابلون بکنم. ببینید میام و خطوط گردن و سرشانه رو توی بالا تنه پشت و جلو علامتش رو میزنم. ببینید 1 سانت از این بالا زاپاس دوخت داشتیم، 2 سانت هم از اینجا زاپاس دوخت داشتیم. میام این رو میاریم، الان بالا تنه پشته. این رو از قسمتی که دلای بسته است، دلای بسته رو میذارم روی این علامتی که اینجا دارم. ببینید دلای بسته رو گذاشتم روی این علامتی که اینجا دارم. حالا این زاپاس زیری رو نمیخوام، نیازش ندارم، تاش میکنم. این گوشه سرشانه بعد برسه به این خط. میام پایین. ببینید به این صورت خط زیری رو میخوام. الان این خط، این علامت زاپاس 1 سانت رفت داخل. دقیقاً من حلقه گردن زیری رو میخوام، زاپاسای دوختش رو نمیخوام. یه مقدار با دستم فشار میدم، چون اومدم رد زیری رو پررنگش کردم، جاش اینجا افتاد. این میشه هلال حلقه پشت. به همین راحتی. برای قسمت جلو هم همینطور. میام گردن قسمت جلو که دیگه زاپاس دوخت نداشت، گردن قسمت جلو رو پررنگ میکنم. حالا چطوری اینو قرار میدم؟ ببینین باید در راستای هلالش باید به این سمت باشه، این یکی باشه. این گوشه رو، این زاپاس رو میذارم اینجا. زاپاس باید، من زاپاس ها رو نمیخوام، این خط رو میخوام. این خط رو میذارم دقیق اینجا. ببینین دقیق اینجا، چون زاپاس دوخت سرشانه نداریم، قشنگ باید این گوشه سرشانه من، ببینید گوشه سرشانه دقیقاً افتاد کنار خط. خب حالا دوباره با دستم یه مقدار فشار میدم، رد زیری میفته اینجا و پررنگش میکنم. به همین راحتی هلال گردن پشت جلوتون طراحی میشه. حالا روی خط بالا پهنای کلاه رو علامت میزنم. پهنای کلاه دوباره میتونه بین 28 تا 32 یا 33 باشه. میتونه یه کلاه پهنی باشه. من 30 رو در نظر گرفتم که یه عدد مناسبیه. از این قسمت تا اینجا رو 30 سانت علامت زدم. از این گوشه به اندازه 7 سانتی متر میرم داخل، 7 سانتی متر میام پایین و هلال کلاه رو در قسمت بالا طراحی میکنم و وصلش میکنم به این علامتی که اینجا دارم. ببینین از اینجا وصل نمیکنم، یه مقدار میام پایین تر. چرا؟ چون اگه بیام خطمو از این گوشه وصل کنم تا پایین، اینجا تیز در میاد. این هلالی که کشیدم و یه کم روی این خط صاف میام پایین، بعد وصلش میکنم به این قسمت. اینو همه طراحیه. باید با طراحیاتون بازی کنید. مثلا
وقتی دیدین این خط رو کشیدید اینجا تیز در اومد، تیزی اینجا رو از بین ببرید. حالا اینجا از این علامت به اندازه 1.5 سانتی میام پایین و دوباره این علامت 1.5 رو میخوام وصل کنم اینجا. دوباره وصل نمی کنم به این قسمت، یه مقدار این هلال رو میکشم روی خط بالا، بعد وصلش میکنم به اینجا. خب حالا کلاه شما تقریبا آماده است. یه نکته رو توجه کنین. اگر که شما نخواستین لبه های کلاتون روی همدیگه بیاد، ببینین توی بعضی از هودی ها لبه های جلوی کلاه دقیقا مماس بر همدیگه است. توی بعضی از کلاه ها، بعضی از هودی ها لبه های کلاه روی همدیگه قرار داره، یه مقداری همدیگه رو میپوشونه. اگر خواستین لبه های کلاتون مماس به همدیگه باشه، این خط انتها رو وصل کنید به بالا به این صورت. این که دوریز میشه، این میشه کلاه شما. اگر که خواستید روی همدیگه بیاد، از این لبه به اندازه 4 سانتی متر میاین بیرون. ولی خب اکثر هودی هایی که توی بازار به فروش میرسه لبه های کلاه یه مقدار اومده روی همدیگه که قشنگتر هم هست. به اندازه 4 سانتی متر علامت میزنم، میام بیرون. ولی این 4 سانتی متر به صورت خط صاف امتداد نمیدم. چرا؟ چون این لبه میخواد برگرده بیاد روی این لبه. من اگر به صورت خط صاف این رو داشته باشم، اینجا فرم، ببین اگر بیام این شکلی بکشمش، وقتی میخوام اینو بذارم روی اینجا کم میارم، میکشمش بالای کلام کشدار میشه. کج میارم پایین. من این خط رو پاک کنم، ببینین اینو یه مقدار کج اریب امتدادش میدم به اندازه 4 سانتی متر. یه مقدار اریبش کردم. خب حالا این علامت 4 سانتی متر رو به وسط های کلاهتون، این خط اریبتون به صورت یه فرم هلال مانند ملایم این شکلی وصل بکنید. ببین کوچولو حالت هلال داره، صاف نیست، خیلی کم. خب حالا برای جلوی کلاه میخوام سجاف برگرد داشته باشم. از همین خط اگر که خواستین روی هم قرار بگیره، از این خط اگر خواستین مماس بر هم باشه، از خط اولیه به اندازه 3 سانتی متر بیرون میرم، علامت میزنم و سجافم رو میکشم. دور تا دورش رو زاپاس 1 سانت میذارم و برش میذارم. خیلی راحت الگوی کلاه شما آماده شد. کلاه رو که برش زدین، اگر که این فضای 4 سانت اضافه رو دادید به جلوی کلاهتون، باید اینجا رو یه چرت بزنید. اینجا رو مشخص کنید که انتهای کلاهتون اینجاست، اینجا روی هم گرده. ولی پارچه درس خیلی زود شکافته میشه. اگر چرتش بزنم، سوزن میزنم. با سوزن اینجا رو مشخص میکنم. خب حالا بریم برای برش جیب. خب برای جیب دوباره یه مقدار از پارچه رو دلا میکنیم. دوباره از راستا، این قسمت طول پارچه است. حالا تنه رو باید بیاریم و یک سری اندازه ها رو بر اساس تنمون حساب کنیم. اول از همه از قسمت بالا به اندازه 2-3 سانتی متر فاصله میگیرم، یک خط صاف میکشم. حالا میخوام مشخص کنم بلندی جیب من میخواد تا کجا باشه. ببینید من یک عدد ثابتی رو نمیتونم برای همه سایزها بگم. شما ممکنه بخواید این هودی رو برای بچه بدوزین، ممکنه بخواید برای آقا بدوزین، ممکنه برای خانم با اندام ریز یا درشت بدوزین. پس فرق میکنه. شما بالا تنتون رو برش زدین، بگین مثلا هودی میخوام تا جیبش میخوام تا کجا باشه. مثلا حدوداً میخوام 8 سانتی متر تا زیر خط کف حلقه باشه، یا میخوام از پایین بلندیش به اندازه 24 باشه، میخوام تا اینجا باشه. 8 سانتی متر 10 سانتی متر معمولا زیر خط کف حلقه است. الان برای من تا اینجا 24. پس بلندی جیبم 24. از اینجا به اندازه 24 پایین میام، علامت میزنم، یه خط صاف و گونیایی میکشم. خب حالا میخوام پهنای پایین جیبم رو مشخص بکنم. این پایین جیب من پهناش تا کجا باشه؟ معمولا جیب های هودی پهنن و حدودا 10-11 سانتی متر از پهلوی لباس فاصله دارن. یعنی اگه اینجا از اینجا 10 سانتی متر فاصله بگیرم، حدودا اینجا میشه. اندازه میزنم، تقریبا 18 سانتی متر شده برای من. از این دلای بسته تا اینجا 18 سانتی متر که یه حدود 10-11 سانتی متر اینجا فاصله داشته باشم. پس پهنای جیب من 18.
18 رو اینجا علامت میزنم. این پهنای پایینش بود. پهنای بالاش چقدره؟ پهنای بالای جیب این قسمت بالای معمولاً بین 10 تا 11 روی دلای بسته که وقتی باز بشه میشه 20 تا 22. روی دلای بسته معمولاً 10 تا 11 سانت برای بزرگسال و برای کودکان 8 تا 9 سانت عدد خوبیه. خب از این دلای بسته من به اندازه 11 علامت زدم. خب حالا از این قسمت پایین به اندازه 5 تا 8 سانتی متر بیایید بالا. من 8 سانتی متر اومدم بالا و اینجا رو وصل میکنم به اینجا. حالا این خط اوریب رو علامتش رو میزنم، نصفش رو پیدا میکنم، 1 سانتی متر میام به سمت داخل و این قسمت دهانه جیبم رو یه مقدار فرم هلال بهش میدم که زیباتر و قشنگتر باشه. خب این از الگوی جیبمون. حالا شما دور تا دورش رو بعد زاپاس دوخت بذارید. برای قسمت پایین، چون برای پایین لباسمون 1 سانت زاپاس دوخت گذاشتیم، 1 سانت زاپاس دوخت میذارید، ولی برای پهلوها، دهانه و قسمت بالا 1.5 سانت زاپاس دوخت میذاریم و برش میزنیم. از جیب به این صورت برشش انجام شد. تمام خطوطی رو که روی قسمت‌های مختلف لباس کشیدم رو همه پاک میکنم، چون اینا از رو کشیده شدن و ما باید از داخل دوختمون رو انجام بدیم و میریم برای مراحل دوخت هودی. توی مرحله اول دوخت جیب ها رو میدوزم. قبل از اینکه جیب ها رو بدوزم میام به دهانه جیبم نوار لقی گیر میچسبونم. این نوار لقی گیر رو توی زاپاس دوختم میچسبونم که وقتی به مرور زمان از این جیب استفاده میشه دهانه جیب لق نشه. نوار لقی گیر رو هم قبلا بهتون معرفی کردم. یک نواریه به پهنه‌های مختلف به این صورت به فروش میرسه که یک سری راههایی توی این نوار داره. این راه ها نمیذاره که دیگه این نوار کش بیاد. خیلی معمولی نوار لقیگیر رو میذارید و با اتو میچسبونید. اگر نوار لقیگیر ندارید میتونید از لای کاغذی استفاده کنید. لای کاغذی رو از طول از راستا برش بزنید، بعد اونها رو بچسبونید. قسمت دور تا دورش رو به جز قسمت پایینش رو سردوزش رو انجام دادم. اگر سردوز ندارید هیچ مشکلی نیست، چون اینا اصلا ریش نمیشن. من به خاطر تمیزی کار خودم سردوزش رو انجام دادم. قسمت پایینش نیازی به سردوز نداره. حالا به اندازه زاپاس دوختی که دارم به سمت داخل تا میکنم و یه اتو میزنم. خب اتوش رو زدم، میرم یه دوخت اینجاها میزنم. این دوخت بهتره با نخ روکار باشه که از روی کار هم جنبه تزئینی و زیبایی هم داشته باشه. دوخت روکار رو توی آموزش‌های قبلی بهتون آموزش دادم که با نخ روکار انجام میدین. یه دوخت معمولی فقط نخش متفاوته با نخ‌های دیگه. یه دوخت انجام میدم که این قسمتی که تا زدم به سمت داخل فیکس بشه. خب به این صورت دوخت نمایشیشو زدم. ببینید به این صورت یه دوخت معمولیه فقط با نخ روکار. حالا این جیب رو باید بدوزم روی قسمت جلوی لباسم. پارچه دورس رو سعی کنید زود بدوزید و کارش رو تمام کنید. زیاد توی دستتون نچرخونینش چون خیلی زود کش میاد. حالا این قسمت پایین جیب رو وسطش رو من لبه ها رو گذاشتم روی هم دیگه، وسطش رو پیدا کردم. وسط تنه رو هم پیدا کردم. دقیقاً وسط رو روی وسط میذارم. خب حالا این دیواره رو میدوزم، دهانه جیب رو نمیدوزم، این قسمت بالا رو میدوزم، دوباره دهانه جیب رو نمیدوزم و این دیواره رو میدوزم. میتونید با یه دوخت فاصله دار از دوخت قبلیتون این کار رو انجام بدین. میتونید هم دوختتون رو به صورت یک دوخت نیش بزنید. دوختش دیگه خیلی ساده است. پس این دیواره و فقط قسمت بالا دوخته میشه. جیب رو دیگه باز میذارید که دست بره داخل جیب و بشه ازش استفاده کرد. جیب رو که دوختید، حالا سرشانه های قسمت پشت و جلو رو به هم دیگه وصل میکنیم. ببینیم ما جیب رو روی کارمون دوختیم. اینجا روی کاره. حالا دوباره رو به رو. این رو، اینم قسمت پشت، اینم رو. الان اینجا میشه رو، اینجا میشه رو. رو به روی همدیگه قرار میدیم. سرشانه های قسمت پشت و جلو رو به همدیگه میدوزیم. سعی کنید کشش نیارین چون اینجا روی اوریب قرار داره. موقعی کشیدن کش ندین. سرشانه ها اندازه همدیگه هستن. سوزن بزنید. سوزناتون رو به صورت عمودی بزنید که دیگه مطمئن باشین سرشانه‌تون کش نمیاد. به این صورت
به فاصله های کوتاه کوتاه این سوزن ها رو بزنید و سرشانه ها رو بدوزید. اگر که سردوز داشتید سردوز کنید، اگر هم که سردوز نداشتین که فقط درز ها رو باز کنید و اتو بزنید. درز ها حتما باید به صورت باز اتو بشه چون ضخیم پارچتون. من تمام این کارها رو انجام میدم و میام برای مرحله بعدی. سرشانه ها رو دوختم و اتو کردم. حالا نوبت به آستین ها میرسه. قبل از اینکه درز پهلوها رو بدوزم باید آستین ها رو بدوزم. بعد درز پهلو و آستین رو یک سره با هم میدوزم. به این صورت بازش میکنم. تاج آستین رو میذارم روی درز سرشانه جوری که روی آستین و روی تنه به سمت همدیگه باشن. حالا آستین رو میگیرم توی دستم با تنه به این صورت فرمش میدم و فیکسش میکنم. میتونین اول کوک بگیرین بعد بدوزید. ببینین توی دستم دارم بهش فرم میدم. کامل که فیکسش کردم میبرم زیر چرخ میذارم و به اندازه زاپاس دوختی که داشتم این قسمت رو میدوزم. دوختش که انجام شد حالا دیگه میتونید الان فرض کنید من دوختش رو انجام دادم. این دوتا رو قشنگ فیکس میکنید که این درز و این درز روبروی هم دیگه باشن. آستین رو فیکس میکنید. پهلو رو هم فیکس میکنید و بعد یک سره درز آستین رو و پهلو رو یک سره میدوزید. درز آستین و پهلو رو که دوختم تنبیزوزش رو انجام دادم. حالا اینجا رو برای اینکه وقتی که لباس رو تو تن کردم زیر دست خوب قرار بگیره یا یه چرت میزنم یا باید یه تکنیک اتوکاری روش اجرا کنم. من چرت نمیزنم چون گفتم پارچه درس به خاطر اینکه روی پارچه حالت تریکو داره خیلی زود اون کشبافش در میره. میام به این صورت آستین و تنه رو توی یک خط صاف میذارم به این صورت. ببین الان این آستین اینم خط پهلو توی یک خط صاف و اتو میزنم. در اصطلاح دارم زیر بغلش رو کشکاری میکنم. همین. این کار باعث میشه اینجا یه لقی ایجاد بشه. همین لقی باعث میشه وقتی که لباس رو به رو کردیم زیر لباس بد نایسته. خب حالا میخوام کلاه ها آماده کنم. خب توی کلاه ما برای جلوی کلاهمون 3 سانتیمتر علامت گذاشته بودیم برای سجاب. این 3 سانتیمتر رو من اینجا سوزنش زدم. این 8 سانتیمتر برای روی همگرد دو تا لبه کلاه. از اینجا به بعد 3 سانتیمتر من شروع میشه. این 3 سانتیمتر رو به سمت داخل تا میزنم و اتو میکنم. در هر دو سمت این کار رو انجام میدم. توی پارچه درس اتوی سرد نذارید. اگر میخواین بخار و حرارتش رو بگیرید با دست یا اگر مثل من از این بالشتک ها دارین این بالشتک های معمولی توش الیافه میذاریم برای پارچه های حساس به عنوان اتوی سرد ازش استفاده میکنیم. به این صورت. خب 1 سانت هم زاپاس دوخت داشتم برای جلو. این 1 سانت هم به سمت داخل تا میزنم و اتو میکنم. الان اینجا پشت پارچه است. یه نکته برای اتوکاری پارچه‌های درس بهتون بگم. پشت پارچه‌های درس که حالت کرکی داره همیشه یه تست اتو قبل از اینکه اتوکاریتون رو شروع کنید روی تیکه پارچه‌تون بگیرین. ببینین این قسمت‌های کرکی تا چقدر ظرفیت پذیرش گرمای اتو رو دارن. اصلا برای همه پارچه‌ها شما تست اتو رو باید بگیرید و بعد درجه اتوتون رو روی همون مقدار تنظیم بکنید. خب حالا میرم یه دوخت این لبه میزنم. یه دوخت روی این لبه کارم میزنم که این لبه فیکس بشه به جلوی کلاهم. این قسمتی رو هم که اینجا دیگه اضافه میاد این رو هم میتونم آرایشش کنم. اضافاتش رو قیچی میکنم. حالا شما ممکنه بخواین لبه کلاه هودیتون بند هودی داشته باشین، از این بندایی که دور تا دور کلاه میزنن و میکشنشون که به صورت بند هودی توی خرازی‌ها به فروش میرسه، یا میتونید از خود پارچه هودیتون یه بند تهیه کنید. ولی من نمیخوام بند بذارم.
اگر شما خواستید بند بذارین، از لبه پایین کلاهتون به اندازه 10 تا 12 سانتی متر بیایید بالا، از سمت رو، ببینید اینجا روی کلاه من هست، از سمت رو به اندازه 1.5 سانت، هر چقدر زاپاسه برگشت گذاشتیم، ما 3 سانت زاپاسه برگشت گذاشتیم، نصفش میکنیم، یعنی الان 3 سانت 1.5، از این لبه 1.5 فاصله میگیریم. اینجا یه جا دکمه به صورت عمودی میزنیم. جا دکمه رو باید فقط روی تنه بزنید، یعنی شما باید جاشو مشخص بکنید. ببینید فرض کنید میخواید اینجا جا دکمه‌تون رو بزنید، از این لبه 3 سانتی متر فاصله گرفتم، اینجا میخوام جا دکمه رو بزنم. جا دکمه رو باید فقط روی این قسمت تنه بزنید، روی قسمت کلاه بزنید. زاپاس دوخت رو نباید درگیر کنید. زاپاس دوخت رو باز میکنید، جا دکمه‌تون رو میزنید، جا دکمه رو با بشکاف باز میکنید، بعد دوباره این تا رو انجام میدین. برای اون یکی سمت هم همینطور. کلاهتون 2 تکه داره دیگه، برای اون یکی سمت هم همینطور. اون یکی کلاه رو هم مثل همین تاش رو انجام میدم. اگر که میخوام جا دکمه بزنم، اول جا دکمه‌شو میزنم، تاش رو انجام میدم و بعد میرم این لبه رو با نخ روکار یه دوخت میزنم. من 2 ردیف دوخت نمایشی زدم که کارم زیباتر بشه. حالا رو به روی 2 تکه کلاه رو روی همدیگه میذارم، از قسمت بالا کار رو به همدیگه دقیق فیکس میکنم و حالا از این بالا شروع میکنم هلال کلاه رو میدوزم، فقط هلال کلاه رو میدوزم، این قسمت پایینش باز میمونه. کلاه که آماده شد باید وصل بشه به تنه. برای وصلش ما چند تا علامت داریم روی این کلاه که خیلی مهمه. علامت اول خط مرکز پشت کلاهه که باید روی مرکز پشت لباس قرار بگیره. علامت بعدی این علامتیه که ما اینجا ابتدای کلاهمون بود و گفتیم اگر میخوایم روی همدیگه لبه های کلاهمون به این شکل روی همدیگه قرار بگیره، جلوی کلاهمون 4 سانتی متر از لبه کلاه فاصله میگیریم و علامت میزنیم. این علامت اون علامت 4 سانتی متره که باید روی مرکز جلوی لباس قرار بگیره. خب مرکز جلو و مرکز پشت رو جاش رو مشخص میکنم. خب حالا کلاه رو اول میام این خط وسط پشت کلاه رو میام میذارم روی خط مرکز پشت کلاه، رو به رو باید قرار بگیره. حالا این علامتی رو که اینجا داشتم ابتدای کلاه هم بود. شما اگر این 4 سانتی متر رو نداشتین، ابتدای کلاهتون به این صورت بود، این ابتدا رو دقیقاً میذاشتین روی قسمت مرکز جلو. ولی من چون میخوام لبه های کلاه هم روی همدیگه قرار بگیره، این علامت رو دقیق میارم میذارم اینجا، دقیقاً روی قسمت وسط باید قرار بگیره. جا میاد کجا؟ ببینید اگر که این قسمت وسط یقه باشه، این 4 سانت رو گذاشتیم روی این یقه، بقیهش میاد به این سمت، میره به سمت راست. حالا از این سمت هم همینطور، از این سمت هم این علامت رو که 4 سانتی متر فاصله بود میارم میذارم رو خط وسط. الان اینجا وسطه و بقیهش رو میذارم روی سمت مقابل. نگاه کنین، بقیهش رو میذارم اینجا. حالا دور تا دور کلاه رو به دور یقه فیکس میکنم بدون اینکه هیچ کدام رو بکشم. ما فرم هلال یقه کلاه رو بر اساس فرم تنه کشیدیم. الان اینا خیلی راحت روی همدیگه چفت میشن، اصلا نیاز به کار خاصی نیست. اول با دست کوک بگیرید، ببینید که کلاه توی سرتون میره یا نه. وقتی که مطمئن شدین بعد بذاریدش زیر چرخ به این صورت. وقتی که دوخته بشه کلاه به این صورت، ببینید قسمت جلو رو لبه ها روی همدیگه قرار دارن. خب حالا بعدا من دوختش رو انجام میدم، میریم برای قسمت پایین. قسمت پایین رو دور تا دور قسمت پایین رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود، الان برای من 115، هر چقدر که بود
20 سانتی متر تا 25 سانتی متر بستگی داره به کشسانی پارچتون. هر چقدر کشسانیش بیشتر باشه شما مقدار بیشتری کم بکنین. 20 سانتی متر من کم کردم و یک نوار برش زدم. این نوار رو میخوام بدوزم پایین لباسم. این نوار رو از طرفین یک سانزاپاس دوخت گذاشتم. حالا این قسمت رو میدوزم. پهناش چقدره؟ من میخوام کشباف پایین لباسم 6 سانتی متر باشه. 6 ضرب در 2 به اضافه 2 میکنم. یعنی الان پهنای این نوار 14 سانتی متره و به بلندی 20 سانت هم کمتر از دور تا دور پایین لباسم. خیلی معمولی این قسمت رو میدوزم و کشباف رو وصل میکنم به قسمت پایین لباسم. وقتی هم که میخوام وصلش بکنم، بعد از دوختن این درز رو به صورت درز باز اتو میکنم. دو سمت رو میذارم روی همدیگه. این رو از وسط تا میکنم. خب روبروی این درز دوخت رو پیدا میکنم، سمت مقابلش رو. حالا این رو میدوزم به پایین لباس. برای دوختش هم میشه این درزی که دارید رو بذارید روی درز پهلو، یکی از درزهای پهلو، هم میتونید بذارید قسمت مرکز پشت لباستون. من میخوام بذارم قسمت مرکز پشت لباسم. میام وسطش رو پیدا میکنم، قسمت پشت رو ببینید به این صورت کشباف میره داخل لباس. این درز وسط رو میذارم روی این قسمت وسط پشتی که پیدا کردم. قسمت مقابلش رو هم پیدا کردم. قسمت مقابلش رو هم میذارم روی مرکز وسط جلو. قشنگ وسط جلو رو پیدا میکنم. این وسط رو هم میذارم اینجا. ببینید قسمت جلو دو تیکه داره. یه تیکه برای جیبه، یه تیکه برای تن است. میتونید این دوتا رو پایین به همدیگه یه چرخ بکنید. بعد همه رو با هم بدوزید. این رو هم اینجا فیکس میکنم. حالا این کشباف رو دور تا دور لباسم دو لایش رو میذارم و به این صورت. حالا اگر میخواید خیلی تمیز در بیاد و دقیق در بیاد، این دو تکه‌ای که اینجا داریم رو به پشت و جلو وسط این رو هم پیدا میکنم. یعنی کشبافتون رو به 4 قسمت تقسیم میکنید. وسطش رو میذارم روی خط پهلو اینجوری دیگه به 1 سان قسمت پشت و جلو کشیده میشه. حالا کشباف رو یه مقدار میکشم و به تنه فیکسش میکنم. به لبه پایین لباسم فیکسش میکنم. ببینید یه مقدار کشباف رو میکشم. ببینید این کشباف فقط کشیده میشه. پایین لباستون رو نکشین. زیر چرخ هم موقع دوختم میتونید این کار رو انجام بدین. دور تا دورش رو به همین ترتیب سوزن میزنم و میبرم زیر چرخ میدوزم. دیگه دوختش خیلی راحته. و بعد سردوزش رو انجام میدم. برای پایین آستین هم همینطور. برای پایین آستین میتونید از کشبافای آماده توی بازار استفاده کنید. میتونید از خود پارچه‌تون کشباف داشته باشین، از قسمتی که کش میاد. البته پارچه‌های درز از هر دو طرف کش میان. دور تا دور مچ آستینتون رو اندازه بزنین. حدوداً 4 تا 5 سانتی متر از دور مچتون کم بکنید. الان دور تا دور مچ آستین برای من 26 5 سانتی متر ازش کم کردم شد 21. پهنای نوارم 2 برابر عرضی که میخوام باشه. میخوام پایین مچی من مچی 5 سانتی باشه. 5 ضرب در 2 به اضافه 2 میشه 12. پس پهناش 12. بلندیشم برای من 21. 5 سانت از دور تا دور مچم کم کردم. زاپاس دوخت براش گذاشتم. حالا این دوتا لبه رو مثل همون کاری که برای پایین لباس کردیم میذارم، میدوزم و مچی رو میدوزم به پایین آستینم. دقیقاً مثل روش
کشباف پایین لباسم. تمام کارها رو انجام میدم و میام که نتیجه کار رو بهتون نشون بدم. خب اینم از کامل شده یه هودی که خیلی راحت و آسون شما میتونید یه هودی خیلی زیبا برای خودتون عزیزانتون بدوزین. حتی میتونید سفارش دوختم قبول کنید و به درآمدزایی برسید، چون برش و دوختش خیلی راحت و ساده است. البته شما میتونید هودی هاتون رو یه مقدار متفاوت‌تر و مدلدارتر هم بدوزید، مثل هودی که پارسال آموزشش رو بهتون دادم. این مدل هودی رو پارسال بهتون آموزش دادم که به این صورت 2 تکه از کلاهش و خیلی توی تن زیبا و جذاب. کلاهش هم به این صورت 2 رنگ و 2 تکه است. اگر دوست دارین این مدل هودی رو هم آموزشش رو ببینید، ویدیویی که بالای صفحه نشون داده میشه مربوط به این هودیه.